راه آهن شکل دنیا رو عوض کرد. دنیا این شکلی بود، بعد راه آهن اومد یه جاهایی به هم وصل شد، دنیا این شکلی شد، کم کم این شکلی شد، دنیای دیگری شد با راه آهن. فقط همین نبود که یه جاهایی که از هم دور بودن به هم وصل شدن. حالا مثلا این بله مهمه، تو این مسیر کلی کالا و آدم جا به جا میشه، امتر از قبل، سریعتر از قبل. ولی فقط این نیست، داستان راه آهن این هست، ولی اثرش روی دنیا خیلی مفصل‌تر از اینه. تو این ویدیو یک کمی با من باشید، قصه راه آهن رو یک طوری میخوایم ببینیم که تا حالا ندیدیم. من خودم تا قبل از این اینطوری ندیده بودم. داستان راه آهن رو. راه آهن از چیزاییه که قرن 19 به دنیای ما اضافه شد. از اون تکنولوژی‌های انقلابی هم بود که میان چهره دنیا رو عوض میکنن. قرن 19 چند تا دیگه از اینا هم داشت. یه دونه از مهماش راه آهن بود. ظرف چند دهه کشورها رو و قاره‌ها رو به هم وصل کرد. بجز این یک محرکی شد برای رشد اقتصادی عظیمی در جامعه ها و در مثلا صفحه جغرافیایی. یه چیزهایی رو برای همیشه تغییر داد، عوض کرد. یه چیزهایی که به نظر میرسه هیچ ربطی به هم نداشته باشن، ربطی به راه آهن نداشته باشن، دارن. اینکه آلمان چی شد متحد شد، اینکه تزار روسیه چی شد سقوط کرد، اینکه تو سازمان ها مثلا میبینیم یه کسی هست که مدیر شغلش مدیریت شغل شد. اینا یه جای دوری به هم وصل میشن در همین داستان راه آهن، در خود داستان خط آهن و تکنولوژی راه آهن. بریم ببینیم داستانو، بریم ببینیم چیه. راه آهن در واقع ترکیب دو تا اختراع، دو تا تکنولوژی جدا از هم، دو تا تکنولوژی اصلی در واقع جدا از هم داشتن رشد میکردن و در نتیجه پیشرفت‌های اونها پدیده حمل و نقل ریلی درست شد. یکی تکنولوژی موتور رو ساخت، یکی هم ریلی رو ساخت که واگن بتونه روش بره. این دوتا، موتور بخار و فرایند پیشرفته تولید آهن و بعدتر فولاد، اینا تکنولوژی های اساسی دوره انقلاب صنعتی هستن. این آهن و بخار که در لوکوموتیو بخار وصل شدن به هم، هر دوشون اینجا هستن و با همدیگه که شدن ستون فقرات انقلاب صنعتی. یهویی هم نیست، میدونیم اختراع هیچ چیز اینطوری یکهویی نیست. این راه آهنی که الان موضوع این ویدیوه در یک مسیر بسیار طولانی یک قدم خیلی بزرگیه. قدم بزرگی هست ولی در یک مسیر خیلی طولانی. از هزاران سال پیش آدمیزاد داره فکر میکنه به ریل و هی سعی میکنه که یه چیزی ساخته، هی سعی میکنه بهترش کنه. از این پست ترک ها شروع کرده از 5800 سال پیش، انگار یه ریلی درست میکردن واسه اینکه مثلا تو زمینی که رفت آمد توش آسون نیست یک راهی باز کنن، یه جاده چوبی خیلی باریک. فکر کن هزاران سال پیش آثارش در انگلستان هست، در چین هست. بعد اینو کار کردن، جاهای دیگه هی کار کردن، بهتر شده. ظاهرا از قرن 16 تو معدنا ریل چوبی میذاشتن که بار راحت بیارن ببرن. قرن 18 هم ریل های آهنی آمد، مقاومتر، با دوامتر. منتها آهن چی شد انقدر زیاد شد که بتونن این همه باهاش چیز بسازن؟ موتور بخار اختراع شد که آهن زیاد شد. موتور بخار موقعی که درست شد قرار نبود خودش این ور اون ور بره، یه چیز سنگین بزرگی بود، این میمون سر جاش، نیروی محرکه‌ای تولید میکرد که مثلا کجا باعث میشد کاربرد داشته باشه. مثلا یکیش تو کارگاهایی که آهن تولید میکردن، باد میخواستن بدمن توی کوره، با موتور بخار با شدت و قدرت بیشتری میدادن هوا رو توی کوره. تولید آهن اینطوری رفت بالا. آهن زیاد شد، ریلا بهتر شد، زیادتر شد. شکل و طراحی ریل حالا کم کم عوض شد. وقتی کار کردش بیشتر شد دیگه میارزید که بشینی رو بهتر کردن اون کار کنی. مسئله ها یکی یکی شروع شد به حل شدن. دور زدن رو چیکار کنیم، برگشتن رو چیکار کنیم. یواش یواش ریل آهنی و طراحیش بهتر شد و جا افتاد. پس تکنولوژی آهن و تولید آهن و ریل و اون یکی تکنولوژی تو همین داستانم رد پاش بود، تکنولوژی موتور بخار. اینم تو همین قرن 18 ابداع شد. جیمز وات اسکاتلندی
اون چیزایی رو که تا اون موقع ساخته بودن ورداشت، خیلی بهترشون کرد، یه چیزی درست کرد بهش میگن موتور رفت و برگشتی، reciprocating engine. چرخ آهنی رو میتونستی باهاش بچرخونی. بردن اینو تکنولوژی آقای وات رو توی کارخونه‌های پارچه بافی توی خیلی جاهای دیگه استفاده میکردن. منتها این موتوری بود خیلی بزرگ و خیلی سنگین. اون چیزی که باعث شد این موتور بزرگ سنگین کوچیک بشه بعدن پیشرفت‌ها در تکنولوژی بود و پیشرفت‌ها در دانش آهن و فلزات بود. تولید آهن زیاد شده بود، علاقه به آهن، کاربرد آهن زیاد شده بود، رفته بودن آدما درباره این تحقیق میکردن و هی داشتن بهینش میکردن. و چی شده بود که تولید آهن زیاد شده بود؟ چون تکنولوژی موتور بخار تکنولوژی جدیدی بود. چرخه تکنولوژی که میگیم اینطوریه دیگه، همینطوری باعث تشدیدش میشه. و حالا موتور بخار سبکتر شد، از اون طرف ریلا هم مقاومتر شدن و زیادتر هم شدن. رسیدیم به یه جایی که این دوتا تکنولوژی با هم قاطی شدن و راه آهن ابداع شد. راه آهنی که روی ریل آهنی میره با موتور بخاری که نسبتاً هم سبک شد. اینطوری شد که دهه 1820 وقتی رسیدیم دیگه همه چی داشت آماده میشد. از اون ور تکنولوژی ها، از این ورم حرفه مهندسی رسمیت پیدا کرده بود. یعنی انجمن مهندسی داشتی، سازمان مهندسی داشتی، نشریه های مخصوص مهندسی داشتی. 1820 گفتم، 1820، 200 سال پیش. و خلاصه هم گسترش تکنولوژی و هم شکل گرفتن نهادهای اجتماعی و آموزشی لازم در کنارش که خب خیلی اینا مهم هستن، منتها کافی نیستن. یعنی شما این نهادها رو داشته باشی، تکنولوژی رو هم داشته باشی، باز نمیتونی خط آهن بکشی به بلندی که به اون عظمتی که در واقع بخواد اثرگذار بشه، چون گرونه. چون راه آهن، حالا این مشکل تکنولوژی و اینا مثلا حل میکنه، ولی خیلی هزینه داره ساختنش. یه مسیر کوتاهش خیلی سرمایه میخواد. خیلی از سرمایه ها هم رفت اون سمتی، ولی کافی نبود. خط آهن چیزی نبود که دیگه مثلا یه آدم پولداری یا یه خانواده ثروتمندی بیان بگن که ما پول میذاریم مثلا درست میکنیم بهرهش رو ببریم. اینطوری نمیتونست باشه، تنهایی نمیتونستند خرجش رو بدن. برای همین باید یه جور سازمان جدید درست میشد، یا اصلا یک نهاد جدیدی تازه داشت معرفی میشد به ما، به تمدن بشری، برای اینکه بتونه این مسئله رو حل کنه، برای حل کردن یک مسئله جدید. یا خود دولت هم باید مسئله های جدید حل میکرد. دولت میگفتش که مثلا از اینجا راه آهن بره تا فلانجا. خب وسط این دوتا نقطه کلی آدم زمین دارن، املاک دارن، روستا دارن، هرچی. تکلیف اینا چی میشه؟ پس یک نوآوری‌های حقوقی لازمه انجام بشه. سازمان‌هایی باید درست بشن، ساختارهایی باید درست بشن، اینا باید رشد کنن که این تکنولوژی بتونه خوب کار کنه، همه رو ببره جلو دیگه. ببره جلو یعنی چی؟ یعنی رشد اقتصادی. یه معنیش اینه که ببره رشد اقتصادی بیاره. بریم رو نقشه دقیقه. این نقشه کل دنیاست. این جاهایی که خط پررنگ‌تره، این جاها خط آهن بیشتره. اروپا رو ببینین، اروپای غربی رو، آمریکا رو ببینین. بعد اینجاها رو هم ببینیم، مثلا اینجا در هند و در شرق چین و برزیل در آمریکای جنوبی رو. اینجاها یه تمرکز خیلی بیشتری هست. بقیه جاهای دنیا به نسبت اینجاها خیلی خبری نیست. این جاهایی که تمرکز ریل زیاده، جاهایی این که وضعشون هم بهتره. احتمالاً چون بالاخره جاهایی که ثروتمندتر بودن راه آهن بیشتر ساختن و هم برعکسش جاهایی که راه آهن ساختن ثروتمند شدن. این ما رو میرسونه به یک نکته‌ای که به آنکه دارد بیشتر داده خواهد شد. اونی که داره بیشتر هم داره گیرش میاد. ساختن راه آهن خیلی پول میخواد، ولی از اون ور از راه آهن هم خیلی پول در میاد. یعنی راه آهن کمک بزرگی میکنه که پول زیاد بشه، پول بیاد. پول از مبادله در می اومد دیگه، عمدتاً مبادله کالا، از یه جایی بره به یه جایی. حالا راه آهن یه روش جدیدی بود برای مبادله کالا. مبادله کالای چیزی بود که ثروت درست میکرد. میبردن کالا اون موقع دریایی میبردن، ولی دریایی هم یه سقفی داشت، محدودیت هایی داشت، همه لب آب نبودن، بعد محدودیت بار کشتی بود. راه آهن این مسئله ها رو حل کرد، خیلی تغییر زیادی توشون داد. الان شما میتونستی کالاهایی رو جابجا کنی با حجم و مقداری که قبلا قابل تصور نبود. در نتیجه منی که مثلا پارچه باف بودم، الان میتونستم محصولمو بفرستم شهرهای خیلی دورتر. یعنی بازارم میتونست بزرگتر بشه، پس من میتونستم توسعه بدم کارم رو، میتونستم تکنولوژیم رو بعداً بهتر کنم که بیشتر تولید کنم، چون به آدمای دورم میتونم برسونم.
اصلا وقتی با راه آهن چیزایی به این سنگینی و بزرگی رو میشه جابجا کرد، یعنی من میتونم به این فکر کنم که چیزای بزرگ و سنگینی رو هم میتونم بسازم و بفروشم، چون میشه فروختشون. این یعنی چی؟ یعنی اونی که تولید موفقی داره میتونه موفق تر هم بشه، امکاناتش هم بیشتر میشه. یعنی همون به آن که دارد بیشتر داده خواهد شد. خلاصه آمدن با همه گرونیش، با همه دردسرش، با یک سرعت حیرت آوری شروع کردن در اروپا و بعد در آمریکا راه آهن ساختن. تا 1860 به پول امروز 1 میلیارد دلار سرمایه گذاری کردن روی راه آهن. سرمایه گذاری خصوصی، خیلی مبلغ قابل توجهی برای اون موقع، خیلی مبلغ زیادیه. و ممکنه ما فکر کنیم که تکنولوژی تازه طول میکشه تا پا بگیره، یه خورده زمان میبره، ولی واقعا ظرف مدت کوتاهی 30 تا خط آهن عمده کشیده بودن در دنیا. 30 تا خط آهن درست کردن و راه انداختن. مقیاس پروژه ها عجیب و غریب بزرگ بود بعضیاش. امروز هم یه همچین پروژه هایی رو نمیشه اینطوری راه انداخت و ساخت که مثلا یکی بیاد بگه من 2 طرف یه قاره عظیم رو میخوام به هم برسونم. خیلی داستان عجیبی داره. چند تا از اینها رو میگیم، مال جاهای مختلف رو، هم کمکمون میکنه باز داستان راه آهن رو بهتر بفهمیم، هم به نظر من یه پنجره جدیدیه برای فهمیدن تاریخ این منطقه ها و این کشورها. اولش همین ترانسکانتیننتال ریلرود، زمان ناصرالدین شاه میسازنش. ساحل غرب و شرق آمریکا رو به هم وصل میکنه. خیلی کنجکاوی‌های مختلفی میشه کرد از این قصه. از روحیه آمریکایی‌ها رو میشه توش گشت دنبالش. در تاریخ میشه نگاه کرد که لینکلن رئیس جمهور بود، چرا یهو یاد راه آهن افتاد. درباره روش ساختنش میشه فکر کرد، درباره اثراتش میشه فکر کرد. تکنولوژی بود راه آهن که هم فضا رو فشرده میکرد، هم زمان رو فشرده میکرد. مسیر 6 ماهه رو میکرد یه هفته‌ای. یه جایی که یه بارج، یه قایق باری میخواست مثلا یه بار برسه، قطار 6 بار رفته بود برگشته بود. هر بارم کلی بیشتر از قایق بار برده بود. یعنی هم سرعت داشت، بعد هم پایدار بود، استیبل بود، مثل کشتی مثلا وابسته به آب و هوا نبود، میرفت. برای اینکه هم سرعت داشت هم پایداری داشت، تجارت و معامله در اروپا و بعد در آمریکا حجمش انفجاری زیاد شد. هم حجمش زیاد شد، هم هزینه‌اش اومد پایین، ارزون شد. شما از ساحل شرقی آمریکا اگه مثلا بخواستی حرکت کنی، راحت‌تر بود برات که بری اروپا تا اینکه بری کالیفرنیا، بری ساحل غربی. در حالی که خیلی‌ها میخوان برن کالیفرنیا. اون موقع روحیه آمریکایی اون موقع این بود که پول میخوای برو غرب، برو به آینده، میخوای برو به سمت غرب، میخوای کسی بشی برو به سمت غرب. غرب افق بازه، راه پیشرفت بازه. این تصویر اصلا توی فرهنگ عمومی آمریکایی مونده. دهه 1840 دهه کشف طلاست در کالیفرنیا. طلا کشف شد، یک موج عظیمی از آدما راه افتادن اون سمتی. گولد راش، ثروت داشت درست میشد دیگه، میرفتن اونجا طلا در بیارن، جویندگان طلا. اما خب حالا چطوری بریم غرب؟ این کار ساده ای نبود. چند ماه طول میکشید تا برسن. چند ماه. تازه اگر مثلا خوش شانس بودن زنده میموندن. بالاخره سرمای کوههای راکی بود وسط راه، بیابونایی بود که ممکن بود اونجا گرما هلاک شی. به اینم فکر کنیم آدمایی که اینطوری دل به خشکی میزنن برن دنبال یک آینده موهومی اون سر قاره، چجور آدمایی هستن؟ اصلا چطوری انقدر جاه طلبه یه نفر؟ اینم یه چیز خاصی میخواد. با اون شرایط تو بگی که نه من میرم این ریسکو میکنم برای این. اینم باز نکته برای فکر کردن. ولی حالا بگذریم. یکی اگر از خشکی نمیخواست بره چی؟ گزینش چی بود؟ اونی که از دریا میخواست بره هم خیلی چشم انداز روشنی نداشت. کسی از دریا اگه میخواست از شرق آمریکا بره مثلا به غرب، بره به کالیفرنیا، چون اول باید میرفت تا ته دنیا پایین، زیر آمریکای جنوبی، اونجا دور میزد برگرده بیاد بالا تا مثلا ساحل غربی رو بیاد تا ساحل کالیفرنیا. دنیای همچین دنیای وقتی میگیم حمل و نقل و از جایی به جایی رفتن سخت بود، تو این دنیاست که راه آهن میاد. یک سری اول خطوط کوتاه و تیکه پاره و اینا تو آمریکا ساختن، بیشتر در قسمت شرقی. اینجا هم یه مهندس خیلی بلند پروازی بود، ایشون اومد گفتش که راه آهن رو ترانسکانتیننتال بسازیم، از این ور بره اون طرف. مهندس بلند پرواز میگیم یعنی اینکه شرکت‌های دیگه 10 مایل خط رو دارن به سختی میکشن، ایشون داره میاد میگه 2000 مایل خط آهن بکشیم. یعنی در یه همچین وضعیتی میاد و بعد 4 تا سرمایه‌گذار رو قانع میکنه که اینا بیان و روی پروژه کار کنن. 4 جاینت میگن به اینا، 4 تا غولن. یکیشون آقای استنفورد که بعداً دانشگاه استنفورد رو میسازه و این 4 نفر یک شرکتی تأسیس میکنن به نام سنترال پاسیفیک ریلرود. یک پروژه تعریف میکنن
این خط آهن عظیمه، از این ور تا اون طرف میفرستن برای دولت که میگن که شما بیا روی این پروژه ما سرمایه گذاری کن، ما میسازیمش. دولت در چه فکریه، در چه وضعیتیه؟ اینم بخش مهم میشه دیگه. نیمه قرن 19 هستیم، آمریکا درگیر جنگ داخلی بین شمال و جنوب از 1861 تا 65. اولای جنگ ولی اتفاقی میفته. 3 ماه از جنگ نگذشته یک نبردی داره اتفاق میفته که اگر شمالیا ببرن کار تمومه دیگه. دولت مرکزی و رئیس جمهورش لینکلن پیروز شدن بر کانفدریشن. اما لحظه آخر جنوبیا با همون خط آهنای وصل پینه‌ای که بود 11,000 نفر نیرو میرسونن به منطقه، ورق و برمیگردونن. به کمک راه آهن نبرد دوباره مغلوبه میشه و جنگ داخلی دوباره چند سال دیگه طول میکشه. این اتفاق چشم لینکلن رو باز کرد به اهمیت راه آهن. میفهمه که دولت مرکزی اگر بخواد روی قلمروش کنترلی داشته باشه وسیلش راه آهنه. بدون راه آهن شدنی نیست. تا بخوای نیرو جابجا کنی و اینا کار از دستت رفته. جلوتر میگیم حالا در روسیه هم همین طرز تفکر و در آلمان هم همین طرز تفکر آمد و حالا هر کدوم یک طوری باعث رشد راه آهن شد. یعنی فقط لینکلن نبود که در آمریکا به این کارکرد راه آهن فکر کرد. طبیعتاً قدرتمندان در کشورهای دیگه هم داشتن بهش فکر می‌کردن. الان ولی بمونیم میخوره دیگه توی آمریکا. این ذهنیت لینکلن و دولت مرکزی باعث شد که اینا راحت‌تر قانع بشن که بیان در این خط آهن ترانسکانتیننتال سرمایه‌گذاری کنن. پروژه رو فرستادن کنگره، اونجا هم تصویب شد، گفتن که شروع می‌کنیم. منتها یه تغییری دادن تو اون پیشنهاد اولیه. تغییری که یه خورده غافلگیر کننده هم بود برای اون 4 غول. گفتن که پروژه هست، شما میتونی شروع کنی. یه شرکت دیگه ای هم هست به نام یونیون پاسیفیک ریل رود. اینا سنترال پاسیفیک بودن، اینا یونیون پاسیفیک ریل رود هستن. دولت هم گفته بود که آره شما دوتا بیاین، دوتای خط آهن بکشید، یکی از شرق به غرب، یکی از غرب به شرق بکشید تا برسید به هم. اونجا نگاه میکنیم هر کی هر چقدر ساخته پولشو میگیره. در واقع هم پول اونو میگیره، هم بالاخره منابعش تا اونجا مال اون میشه. دو تا شرکت یعنی لینکلن گذاشت با هم مسابقه بدن، هم سر پول، هم سر حق دسترسی به زمین ها، پای خیلی چیزا وسط بود. خلاصه دیگه قضیه بود که پیچیدگی های حقوقی زیادی داشت. نه اینجا واقعا جاشه، نه فکر کنم ما که داریم کنجکاوی و یه مرور میکنیم اصلا بتونیم اینطوری از عهدهش بر بیایم، ولی اونطوریش هم میشه حتی نگاه کرد. منتها نکته مهمش اصلا همین بود که دو تا شرکت رو گذاشتن که با هم رقابت کنن. مسیرم از اول معلوم نیست، یعنی معلوم نیست دقیقاً کجا قراره این دو تا خط آهن به هم برسن. هر دو تا شروع میکنن کار کردن. اونی که از شرق داره به غرب میره همون فورد جاینت هم میرن تا وسط راه هم میرسن، زودتر میرسن، ولی خب طبیعتا متوقف نمیکنن، خودشون رو ادامه میدن با سرعت که تا جایی که میتونن ببرن جلو. و دولت یه خوری کم کم نگران بشه که اینا کجا قراره به هم برسن و حاضرم نیستن اینا که یه نقطه نهایی رو مشخص کنن، چون همچی که نقطه نهایی رو بپذیرن یعنی پذیرفتن که سهم نهاییشون انقدر دیگه و میخوان که اگه میتونن بیشترش بکنن. خلاصه کار انقدر بیخ پیدا کرد که مجبورشون کرد دولت به زور که تمومش کنن. داشتن با فاصله 100 مایلی از کنار هم رد میشدن. خلاصه یه جایی رو مشخص کردن و کار تمام شد. الان در نتیجهش چی شد؟ در نتیجهش این شد که از نیویورک تا سان فرانسیسکو که 6 ماه طول میکشید الان شد یه هفته. 6 ماه شد یه هفته. و الان برای خیلی‌ها کل قاره دیگه در دسترس بود. یک موج مهاجرت بزرگ راه افتاد، کلی از مناطق وسط راه آباد شد کم کم. آدما رفتن شهر و روستاهای تازه ساختن. منتها اینا رو شاید بگیم که اینا بالاخره میشه پیش بینی کرد. اون موقعی که فکر کردیم اینجا می‌خوایم راه هم بکشیم اونجا میشد پیش بینی کرد این اتفاقا بیفته. یه اتفاقایی ولی بعدش افتاد که اینا رو اصلا نمیشد پیش بینی کنی، نمیتونستی بدونی اینها رو. مثل چی؟ مثل این که سرمایه جمع کردن برای یه پروژه با این ابعاد واقعا کار راحتی نیست، کار تقریبا غیر ممکنیه. تا قبل از اون هر کسی هم می‌خواست یه بیزنسی راه بندازه یا خودش پولشو میآورد میذاشت وسط یا خانوادگی میومدن پول جمع می‌کردن. بالاخره راه این بود و خودشون هم کار می‌کردن. یه پروژه این مثل راه آهن گفتم انقدر گرون بود که کار یه نفر و یه خانواده و اینها نبود. یک بیزنس مدل جدید لازم شد. همون چیزی که بعداً تبدیل شد به شرکت سهامی اونطوری که ما امروز داریم. ایده شراکت کردن قبلا هم بود. چند تا سرمایه‌گذار جمع می‌شدن، پولاشونو می‌ذاشتن، یه معامله بزرگی انجام میدادن یا یه کار بزرگی و بعد کار که تموم شد هر کی سهمشو برمی‌داشت و میرفت پی کار خودش. بجز اینا 2 تا شرکت سهامی هم اون موقع بودن. شرکت
کمپانی هند شرقی بریتانیا و کمپانی هند شرقی هلند که درباره اینها صحبت قبلا اینجا کردیم. حالا راه آهن سرمایه داشت، از جاهای مختلف می آمد توش، مقدارش خیلی زیاد بود و یک نظام گسترده تری لازم داشت برای اینکه مدیریتش بکنه. از جمله برای همینم یک بازار سهام کوچک و محلی مثل بازار سهام نیویورک تبدیل شد به یک غول اقتصادی. یک بخشی از راه آهن آمریکا رو اصلا دولت انگلیس رفت خرید، یه بخش کمتریش رو فرانسه و آلمان سرمایه گذاری کردن. بعضی اصلا میگن اگه نگاه کنی راه آهن بود که باعث به وجود آمدن اولین کورپوریشن ها شد، اولین شرکت ها و بعد فرهنگ شرکتی سازمانی، اینکه مکاتبات اداری اینطوری باشه، اینکه مدیر باشه، ساختار هرمی داشته باشه شرکت، یک دفتر مرکزی باشه، یک سری شعبه باشن. میگن یا اینها هم از نوآوری هایی بود که با راه آهن اومد. تخصصی شدن مدیریت، اینکه یک طبقه جدیده، یک شغل جدیده. من کارخونه دارم، من کارگاه دارم، من مغازه دارم، من یک شرکتی دارم، پول از من، سرمایه از من، مالکش منم، ولی یه غریبه‌ای رو آوردم مدیریتش میکنه. اینی که داره میچرخونه نه منم نه بچه‌های منن. این خیلی چیز تازه‌ای بود. این طبقه مدیریت درست شدن، این پروسه ها و مکاتبات و اینا همه چیزهای تازه‌ای بود و اثرات راه آهنه. وقتی نگاه میکنی خیلی‌ها میگن اینا اثرات راه، مثل آقای جرمی ریفکین نویسنده کتاب هزینه نهایی صفر میگفت اولین کورپوریشن ها اینطوری اینجا درست شدن. چون یه چیزیه که خیلی بزرگه، خیلی هیولاس، واقعا گنده است و از اون طرف خیلی مهمه که همه چیش درست کار کنه، به خاطر اینکه این همه آدم دارن تو این همه شهر مختلف بلیت میخرن، سوار میشن، جابجا میشن. اینا این یه دونش اگه تأخیر داشته باشه یه جا، هر چقدر که مشکل توش به وجود بیاد، نقص داشته باشه، قطع بشه یه جا، این باعث میشه که اثرش خیلی جاهای دیگه هم دیده بشه. جامعه یعنی با مسئله های جدید مواجه میشه، هم قانونگذار باید بهش فکر کنه، هم بازار سرمایه باید بهش فکر کنه، هم متفکرینش بهش فکر میکنن. ماکس وبر درباره اینکه حالا این شکل جدید کار کردن چه اثری روی جامعه، روی آدم ها میگذاره فکر میکنه، صحبت میکنه، چون اینا همش جدیده. زندگی کارمندی اونطوری که ما میشناسیمش چیز تازه‌ایه، اون موقع وجود نداره. این قانون ها، اینکه شما کارت اینه و اینطوری باید کار بکنی، اینطوری تحویل بدی، زمان داری، تو زمان انجام میدی، با عدد و رقم ارزیابی میشه چیزها. مقایسه کنیم، فکر کن شما تا قبل از این وقتی میگیم شرکت نبود، یعنی هر چیزی اگه خیلی هم بزرگ بود یک کسب و کار خانوادگی بود. خب شما بقالی رو میخوای اداره بکنی، نگاه میکنی دور و بر ببینی جنس کمه، چیز زیاده، میگی چی باید بخرم، کجا بذارم، یه دفتر دستکی نهایتا داری که مثلا توش بنویسی. شرکت بزرگو که اینطوری که نمیچرخونن که. ولی تو راه آهن شما میدونی که سوخت لازم داری، شما میدونی که آهن لازم داری، سیستم برنامه‌ریزی دقیق میخواد که بتونی نیاز مثلا 3 ماه و 6 ماه و 1 سال تو پیش بینی بکنی، گزارش دهی میخواد، ارزیابی میخواد، جلسه میخواد، ارائه کردن میخواد، سیستم اداری و سیستم شرکتی و این چیزی که به اسم زندگی کارمندی و اینا میشناسیم. خلاصه مقداریش تحت تاثیر رشد و توسعه راه آهن بود، چه احداثش چه بعدن توسعهش که به وجود آمد. این یه مقدار از اثرش بود در دنیای کسب و کار و اقتصاد و تجارت. ولی فقط این نیست و فقط هم آمریکا نیست. ما آمریکاشو به این بهانه با این قصه ها تعریف کردیم. جاهای دیگه اگه بریم میبینیم که در دنیای سیاست، در سیاست بین الملل هم تأثیر داره. یه چیزهای خیلی مهمی رو تغییر میده. وقتی میگیم شکل دنیا رو عوض کرد راه آهن، یعنی همین. لینکلن گفتیم واسه چی ذهنش رفت سراغ راه آهن؟ به خاطر تو جنگ دید جا برای جابجایی کردن نیرو. فقط لینکلن نبود که به این فکر کرده بود دیگه، بقیه هم میدیدن که راه آهن چه توانایی‌ای میتونه داشته باشه. دولت مرکزی چطوری میتونه یه قلمرو پهناوری رو کنترل داشته باشه روش. این مسئله روسیه هم هست، مسئله آلمان هم هست. تا قبل از راه آهن دولت مرکزی پایتخت رو داشت، مناطق اطرافش رو داشت، اینا رو سفت کنترل داشت روش. ولی هرچی از پایتخت دورتر میشدی کنترل دولت واقعا سخت‌تر میشد و همینم بود که دولت‌ها به فکر افتادن. خیلی فشرده و سنگین بعضی از دولت‌ها درگیر این شدن که راه آهن رو توسعه بدن، پولش رو هر طور شده تأمین کنن و اصلا به خاطر اینکه پول اینو تأمین کنن یه جاهایی رابطه دولت و جامعه یه جور خاصی شکل گرفت. دولت‌ها خیلی بیشتر درگیر شدن در اقتصاد چون پولش رو لازم داشتن. رو برنامه‌ریزی نظامی دولت‌ها اثر گذاشت. یه بخشی از داستان این که آلمان چطور توی اروپا اوج گرفت، در مدت کوتاهی تعادل قدرت رو در اروپا به هم زد، زمینش اصلا توی همین گسترده شدن راه آهنه. باز
درس‌های تاریخی رو یادمون باشه دیگه. هیچ ماجرای تاریخی، هیچ تغییر و تحولی نیست که فقط یه دلیل داشته باشه. همیشه کلی عامل مختلف هست، کلی ماجرای مختلف هست. ما اینجا داریم از اتحاد آلمان میگیم و راه آهن یه بخشی از ماجرا. منتها چرا درباره راه آهنش میگیم؟ چون اون بخشی که برای ما تازگی داره. حرفی نیست که همه قصه اینه. یه بخش جالب و مهم قصه اینه. این قصه ای که تا حالا من نشنیده بودم. آلمان یکی از مشکلاتی که همیشه داشته این بوده که دو جبهه‌ایه. از یه طرف مرزش با فرانسه وسیعه، از یه طرف هم مرزش با اتریش و با روسیه. یعنی بین چند تا کشور، چند تا امپراتوری قدر گیر افتاده. این اصلا همیشه یکی از موانع شکل گرفتن یه قدرت مرکزی در آلمان بود. موانع اتحاد آلمان بود. یه کارکردی که راه آهن از همون اول براش به چشم اومد در آلمان این بود که میتونست بشه ابزار نظامی مهمی. اگر ما راه آهن داشته باشیم سریع میتونیم نیروها رو و تجهیزات نظامی رو از این مرز ببریم به اون مرز و اگه این کارو بتونیم بکنیم قدرت نظامی آلمان یک جهش بزرگی میکنه اگه بتونه اینقدر سریع از جبهه‌ای به جبهه دیگه بره. در قرن 19 که دولت‌های محلی آلمان یه نگاه به انگلیس کردن، دیدن راه آهن براشون چیکار کرده، شروع کردن راه آهن رو گسترش دادن. هم بالاخره رشد هم داشتن، وضعشون هم می‌خورده خوب شده بود، نیازش هم احساس می‌کردن. یه عده‌شون هم این انگیزه سیاسی رو داشتن که ما با هم دیگه میتونیم یه شبکه فشرده‌ای درست بکنیم، راه باز میشه برای اینکه بعداً با هم متحد بشیم. به این فکر می‌کردن. اینکه یک خط آهن مثل نخ بیاد اینا رو با هم دیگه بدوزه، اینا بتونن یکی بشن، اون وقت میتونن قدرت یک پارچه نظامی و اقتصادی درست کنن. این ایده در آلمان مطرح شد که ما اگر راه آهن داشته باشیم اون موقع میتونیم در این جبهه‌ای که دو طرفمون داریم مقاومت کنیم، میتونیم به راحتی نیرو منتقل کنیم و واقعا هم این اتفاق افتاد. بدنه نظامی پروس خیلی هم نظاممند بودن از قدیم، تکنولوژیشون هم خوب بود، سطح بالا بود، سریع دست به کار شدن، خیلی مؤثر از راه آهن تونستن استفاده کنن. از دهه 1830 و 40 تکنولوژی رو کم کم آوردن، دانش نوها رو آوردن، دانش رو آوردن، میرفتن قرارداد میبستن، لایسنس بگیرن و آدمای از اونجا رو می آوردن براشون کار کنن. هر روش قانونی غیر قانونی تونستن و آوردن و توسعه دادن و بعدم نیروهای نظامیشون داشتن فکر میکردن که چطوری از این راهنه استفاده کنن، چطوری برنامه ریزی تجهیز نیرو و انتقال نیرو بکنن که سریع بتونن جابجا بشن با ریل، با قطار. راه آهنی که آلمان ساخت تأثیر گذاشت رو کل روابط بین المللی قاره اروپا و بعداً هم جهان. این تکنولوژی جدید بود که به آلمان راه حل داد برای مسئله دو جبهه‌ایش. مسئله‌ای که مسئله تکنولوژی نبود، مسئله حتی اقتصادی نبود، مسئلهش سیاسی امنیتی بود. و چون این مسئله رو داشت، با اینکه آلمان از برنده‌های جنگ‌های ناپلئونی بود، نتونسته بود یک قدرت مرکزی بشه. یک کنفدراسیونی داشت از دولت‌های محلی، بازم 39 تا دولت کوچیک بودن، تیکه پاره. نیروی واحد نمیتونستن درست بکنن که مثل فرانسه بشن یا مثل روسیه بشن یا مثل اتریش مجارستان بشن. چون متحد هم اگه با هم میشدن، با این مرزهای باز و بیمانه جغرافیایی آسیب پذیر بودن، از دو طرف آسیب پذیر بودن، مدام تحت تهدیدی. فکر و ایدهشون این بود که یه طوری برنامه‌ریزی کنیم که اگه لازم شد بتونیم نیروی نظامی رو در این کشور سریع جابجا کنیم، هر کدوم از دو جبهه که لازم بود بفرستیم، اینطوری میتونیم در دو جبهه دفاع کنیم. ایده تئوری که نیروهای نظامی پروس داشتن روش کار میکردن این بود. مخصوصا جنرال مولتکه از بزرگترین مغزهای نظامی پروس شیفته و خراب راه آهن شده بود. عموی اون مولتکه‌ای که بعداً ژنرال برجسته آلمان شد در جنگ جهانی اول. تئوری هم امتحان شد. همین تئوری در دو طرف، در دو جبهه نیرو جابجا کنیم. 1866 آلمان وارد جنگ اتریش مجارستان شد. 4 سال بعدش با فرانسه. استراتژی که مولتکه استفاده کرد همون چیزی بود که برنامه‌ریزی کرده بود، وابسته بود کلاً به راه آهن. اینکه نیروها رو سریع بتونی از جاهای مختلف بفرستی به صحنه‌ای که می‌خوای توش بجنگن. اینکه اینها تونستن، موفق شدن، تونستن خیلی مؤثر با نیروهای بقیه استیت ها، ایالت ها در آلمان هماهنگ بشن، این راه رو باز کرد که اصلا آلمان با هم متحد بشه، اینا بشن امپراتوری آلمان. و الان دیگه میدونیم وقتی که آلمان متحد شد چی شد. اون تعادل ظریف قدرتی که در اروپا بود به هم خورد
شکسته شد و 2 جنگ جهانی و چند 10 میلیون کشته طول کشید که دوباره به یک تعادل شکننده جدیدی برسن. حرف ولی میبینیم چیه دیگه، اثرات راه آهنه. باز این کشورهای اروپایی میشه اثراتی که راه آهنهای اینا داشت در مستعمراتشون میشه اونم رفت بررسی کرد، چون در آفریقا، در خاورمیانه، در آسیا اینا از راه آهن استفاده کردن کنترل استعماریشون رو بیشتر کنن. اصلا توسعه راه آهن در آفریقا هم یه داستانی داره که اونم بر خودش یه موضوع جداییه، ولی همینطوریه قشنگ در مسیرهایی که اینها لازم داشتن. ولی از اینا هم میخوره بیایم بیرون، بریم داستان یک کشور دیگر هم ببینیم. اونجا هم یک پروژه راه آهن عظیم اجرا شد ولی به سبک خودش. اینجا سبک روسیه است و هم شکل پروژه، ابعادش، شکل اجرا شدنش، مسئله هایی که حل کردن، جوری که مسئله ها رو حل کردن و بعد عواقبشون، توی همه اینا میتونیم ببینیم مدل کلا یه چیز دیگه است. یعنی یه پنجره است دیگه. داستان راه آهن رو دیدن، یه پنجره ای اصلا به تاریخ و فرهنگ اون کشورم در اون مقطع خلاصه هست. روسیه هم داره فکر میکنه که خب از این راه آهن چطوری میتونم استفاده کنم یکی از این مشکلات قدیمیم رو حل کنم. مسئله روسیه چیه؟ اینه که خیلی بزرگه، انقدر بزرگه تزار دستش به اون ته کشور نمیرسه. اون پهنه عظیم سیبری و قسمت‌های شرقی واقعا عملاً از حوزه نفوذ دارن دیگه میافتن بیرون و حتی یه نگرانیایی هست که نکنه روسیه شرقی و غربی داشته باشیم مثل امپراتوری روم و این باعث میشه که تشویق بشه تزار برای اجرا کردن این پروژه عمرانی، یکی از عظیمترین پروژه‌های عمرانی کل تاریخ. اون راه آهن آمریکا رو گفتیم ترانس کانتیننتال، گفتیم خیلی طولانی بود و اینا. این 9300 کیلومتره، 2.5 برابر اونه. از مسکو میخواد بره ولادیوستوک، یعنی از منتها علیه شرقی امپراتوری روسیه میخواد بیاد تا مسکو، تا پایتخت. 2.5 برابر ترانس کانتیننتال آمریکاست. بعد یه تفاوتی هم داره روسیه با آلمان و با آمریکا. واقعا امپراتوری مطلقه روسیه کلی دلیل داره که اصلا سراغ همچین پروژه‌ای نره. یه پادشاهی مطلقه است، اصلا برنامه‌ای برای اینکه سمت دموکراسی و اینها بره نداره، ساختارهای اقتصادی و مالی که مثلا انگلیس و آمریکا دارن نداره، بازار اقتصادی و سرمایه‌دارا و اینا رو نداره. اصلا مردمش نمیتونن راحت جابجا بشن تو کشور که شما بگی از راه آهن استفاده میکنن. اینا یه پاسپورت داخلی میخوان برای اینکه برن از منطقه به منطقه دیگه. کیو میخواد جابجا کنه راه آهن؟ تو کشوری که از نظر اقتصادی به عقبه، یه کشور کشاورزی ناکارآمده، اصلا چیو میخواد جابجا کنه راه آهن؟ بعد سیبری هم یه جای کم جمعیت با جمعیت پراکنده، آب و هوای خشن. تو آمریکا ترانس کانتیننتال ساختن، مردم مهاجرت میکردن میرفتن جاهای جدید رو آباد کنن. در سیبری امیدی به این هم نیست، کی اونجا میخواد بره؟ پس یه همچین پروژه بزرگ خیلی دلیل داره واقعا انتظار روسیه که انجامش نده، ولی اونم یه ضرورتی میبینه در انجام دادنش. هم از نظر منابعش و معادنش اینو میخواست، سیبری رو میخواست. میگن کاترین کبیر میگفت سیبری هند روسیه است، یه جایی که منابعش افتاده برو بردار بیار. هم برای اون میخواست، هم از نظر سیاسی واقعا قسمت شرقی امپراتوری خیلی داشت دیگه دور از دسترس میشد. یه امکانی میخواست که بتونه قدرتش رو گسترش بده، در شرایط اضطراری بتونه نیرو بیاره، امکانات بیاره از غرب به شرق و اگر لازم شد از اون طرف به این طرف. و خب حاکم مطلق هم بود دیگه نه پارلمانی نه اصلا کسی چیزی، هر ایده رو خودش داد و تصمیم گرفت اجرا کنه. لازم هم نبود ملاحظات اقتصادیشو در نظر بگیره، قیمتی براش تعیین کنه. یه وزیر دارایی تعیین کرد سال 1884، گفت تو برو راه آهن بکش. و این آقا هم از اونایی بود که شهرتش به این بود که واقعا کاری که بهش میدادی به هر قیمتی شده انجام میداد. یه کمیته مخصوصی درست کردن. روش اینا چی بود؟ همش تو ذهنم من اینا دارم میگم، شما به مدلی که در کشورهای دیگه تعریف کردیم به فکر کنید. روش اینا این بود که یه کمیته درست کردن که همه فرآیندهای قانونی و بودجه بندی و هر چی که داشتن رو بتونه دور بزنه مستقیم اون کاری رو که لازمه انجام بده. و در نتیجه الان ما بعد 100 خورده سال نگاه میکنیم نمیدونیم، واقعا هیچ کس نمیدونه خرج دقیق این پروژه چقدر بوده. برآوردهای خود این آقا میگفتش که پروژه 12 ساله بود که این پروژه حدود 15% بودجه سالانه امپراتوری رو گرفت برای 12 سال. 12 سال تو کشوری که اقتصادش ضعیفه، اقتصاد کشاورزی داره که کشاورزی یه سال برداشتش خوب نباشه کشور لبه قحطیه. یعنی یه همچین وضعیت شکننده ای داره، ولی میسازه اینو.
میسازه. پول از کجا میاره؟ میسازه مالیات‌ها رو میبره بالا. مالیات میبره بالا، از مردم پول میگیرن. وقتی که میگن اهل عمل بود، منظور همینه دیگه. 1 ماه بعد از اینکه وزیر دارایی شد شروع کرد به عملیات ساخت. در روسیه هم مثل جاهای دیگه هر طرفش که نگاه کنیم یه مسئله است، حالا مسئله‌های اجراییه و برای حل کردنش یه راه حلی میاد که باز نمیخوام بگم راه حل روسیه، ولی راه حلای پنجره به نظام و جامعه و حکومت اون موقع روسیه. در مقایسه اگه جاهای دیگر رو دیدیم، اینم میتونیم اینطوری ببینیم. مسئله نیروی کارشون رو چطوری حل کردن اینا؟ یه گروهی رو مجبور کردن کوچ کنن، برن تو اون مسیر زندگی کنن، اونجا کار کنن. یه عده‌ای رو تشویق کردن، امکانات و اینا دادن برن سیبری. 1 میلیون نفر تخمین میزنن سر این راه آهن جابجا شدن. بیشترشون هم رفتن که در ساخت خود راه آهن کمک کنن. بخش مهمی از نیروی کاری که کار کردن روی این پروژه عمرانی در شوروی زندانیا بودن، تبعیدیا بودن. همون داستانی که توی اتحاد جماهیر شوروی هم بعداً بود. پروژه ها رو میساختن، با زندانیا میساختن. این پروژه هم همینطوری بود. نیروی کار مفت زندانی، شرایط سخت، هوای مرگبار، روحیه ها داغون، سوانح مرگ و میر بالا. بیش از 2% کارگران موقع کار کشته می شدن. کلی مرگ و میر داشتن به خاطر مسمومیت الکل. کارگر تو اون شرایط واقعا راه دیگری نداشتن خیلی هاشون به جز این که به ضرب الکل یه جوری روزشون رو بگذرونن که دیگه نفهمن چی داره بهشون میگذره. ولی با این وضعیت راهن رو ساختن. البته کاملا نشد. یه تیکش موند، یه تیکش روی دریاچه بود موند، دو طرفش کوه بود، نمیتونستن اونو تکمیل بکنن. 16-17 سال موند اون یه تیکه، یه باتلنک، یک گلوگاهی باقی موند و مهم بود سر جنگای مثلا روسیه و ژاپن که به سرعت می‌خواستن مهمات و نیرو و اینا جابجا بکنن. بعد میرفتن اونجا پیاده میشدن، بار بارج میکردن، میبردن اون تا دوباره سوار میشدن، میناختن توی قطار و مثلا میرفتن. ولی خب بالاخره تونستن اونجا بکشن و بعدش هم دیگه تمامش کردن. نهایتا تمامش کردن، ولی شیرینی استفادهش اصلا به تزارها نرسید. یعنی سال 1916 خط آهن تکمیل شد. 1 سال بعدش انقلاب شد و کمونیست‌ها به قدرت رسیدن و حکومت تزاری دیگه رفت. حکومت تزاری رفت، ولی خب اون دلیل‌های نظامی و سیاسی که تزار داشت و به خاطرشون رفته بود دنبال راه آهن، اون دلیل‌ها سر جاشون بودن. مسئله‌های کشورها خیلی وقتا عموماً مسئله‌هاشون ژئوپلیتیکه، به خاطر موقعیتی که هستن، داستانشون، وضعشون، همسایه‌هاشون، شرایطشون و تکرار میشه. حکومت هم که عوض میشه تکرار میشه. در روسیه هم اصلا با اینکه حالا یکی از چیزایی که باعث انقلاب شده بود میگن همین فشاری بود که به مردم آمده بود، از جمله به خاطر تأمین بودجه راه آهن. یعنی نفس کشور رو گرفته بود، پروژه ضعیف کرد، اقتصاد رو ضعیف کرد، فشار آورد که شرایط سیاسی هم شکننده شد و شوروی درست شد. ولی همون مسئله ها رو شوروی هم داشت و اتفاقا همون طوریا هم تقریبا شروع کرد از راه آهن استفاده کردن برای برطرف کردنش، برای حل کردنش. میبینیم پس وقتی میگیم راه آهن دنیا رو عوض کرد، داریم فقط درباره حمل و نقل و جابجایی صحبت نمی‌کنیم. داریم درباره این هم حرف میزنیم که یه تکنولوژی ثابت همه جا شبیه هم اثر نمیذاره. میره با عواملی که در اون محل هستن ترکیب میشه و هر دفعه هر جایی یه نتیجه تازه‌ای میده. یه چیزی در آمریکا رشد اقتصادی میاره که بی سابقه است. در روسیه چنان فشار اقتصادی میاره که سیستم کلاپس میکنه، میریزه. برخورد این دوتا سیستم، دوتا جامعه با اون تکنولوژی فرق داره و نتیجه‌ای که ازش در میاد متفاوته. در ایران هم میدونیم راه آهن یه داستانی گره خورده به یه دوره مهمی و اتفاقات مهمی در تاریخ ما. یه مقدارشو توی ویدیوهای رضاخان و رضاشاه و اینا گفتیم و حالا بعداً هم میگیم. به نظر من ما اینطوری کمتر نگاه کردیم به تاریخمون. درباره حالا ایده ها و اندیشه ها و پادشاه ها و اینا صحبت کردیم، ولی اینطوری تاریخ چیزها رو در تاریخ خودمون کمتر بهش نگاه کردیم و من دوست دارم به اینم یه خورده نگاه کنیم و فکرم نکنیم که وقتی از راه آهن حرف میزنیم فقط داریم قصه قرن پیش رو میگیم. تا امروزم نقشه های راه آهن، نقشه های توسعه ریلی کشورهای مختلف حرفای متفاوت و جالب بهمون میزنن. اینو ببینید، فکر کنم مثلا خوب باشه آخرین تصویری که تو ویدیو میبینیم این باشه. این مقایسه خط آهن سریع السیر چین در 2008 و 2022، یعنی مال همین 15 سال گذشته است. فکر کن شما از 88 تا الان تو این 15 سال چنین تغییری کرده و این یعنی این که تو دنیای امروز هم همچنان مسیر توسعه کشورها رو از جمله با کاری که در صنعت حمل و نقل میکنن و از جمله
با کاری که در راه آهن میکنن میشه پیگیری کرد. این البته داستان دیگریه و مال جای دیگری، بمونه برای یک جای دیگه. اگر این ویدیو اشکالی داشت، چیزی رو اشتباه گفتیم، ناقص گفتیم، لطفاً حتما کامنت بذارید بگید و دم شما هم گرم که دیدید. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس.